امشب در 24 خبر فوری، گزارش بلومبرگ از غریب الوقوع بودن حمله ایران به اسرائیل. آمریکا و اسرائیل معتقدند این حمله با موشک یا پهپاد در روزهای آینده انجام میشه. همزمان در سخنرانی عید فطر علی خامنه‌ای گفته اسرائیل باید تنبیه بشه. انتقاد شدید رئیس جمهوری آمریکا از رویکرد نخست وزیر اسرائیل در قبال جنگ غزه. کاخ سفید به صراحت تغییر سیاست واشنگتن درباره جنگ را رد کرد. درخواست بیش از 80 نهاد حقوق بشری از سازمان ملل همکاری با تهران رو در مقابله با مواد مخدر مشروط به توقف اعدام‌های متهمان این جرایم کنید. و واکنش نرگس محمدی به آزادی فعالان محیط زیست. برنده جایزه نوبل صلح میگه پرونده این فعالان یکی از فریبکارانه ترین پروژه‌های امنیتی بوده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. بلومبرگ گزارش داده آمریکا و متحدانش معتقدند حملات گسترده موشکی یا پهپادی از سوی ایران یا گروه‌های تحت حمایت تهران علیه اسرائیل قریب الوقوعه. این گزارش مدعی آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا و متحدانش پیش بینی می‌کنند این حملات احتمالی به عنوان اقدام تلافی جویانه برای حمله به ساختمان کنسولگری ایران در دمشق طی روزهای آینده انجام بشه. به گفته این منابع این حمله ممکنه با استفاده از موشک‌های با دقت بالا صورت بگیره. یکی از این منابع به بلومبرگ تاکید کرده که این حمله حتمیه و آنچه مشخص نیست زمان وقوع اونه. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت تعهد این کشور نسبت به امنیت اسرائیل در برابر تهدیدات ایران و گروه‌های نیابتی اون آهنینه. آقای بایدن که در یک کنفرانس خبری با نخست وزیر ژاپن صحبت می‌کرد گفت آمریکا هر کاری بتونه برای حفظ امنیت اسرائیل انجام میده. ساعتی پیش از صحبت‌های آقای بایدن، علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در سخنرانی نماز عید فطر حمله به کنسولگری ایران رو حمله به خاک ایران خوند. او گفت اسرائیل مرتکب اشتباه شده و تنبیه خواهد شد. اما خود رژیم خبیث که سرتابا خبث و شرارت و خطاست، یک خطای دیگری هم بر خطاهای خودش اضافه کرد و او حمله به کنسولگری ایران در سوریه بود. کنسولگری و دستگاه‌های سفارت در هر کشوری که وجود دارد به منزله خاک همون کشوری است که سفارت متعلق به اوست. وقتی به کنسولگری ما حمله میکنن مثل اینکه به خاک ما حمله کردن. این عرف دنیاست. رژیم خبیث اشتباه کرد در این قضیه، باید تنبیه بشود و تنبیه خواهد شد. اسرائیل کاتس وزیر خارجه اسرائیل کمی بعد از این سخنرانی خامنه‌ای در پاسخ به او گفته اسرائیل حمله از خاک ایران رو با حمله در داخل ایران پاسخ خواهد داد. آقای کاتس در پستی به زبان فارسی خطاب به آقای خامنه‌ای نوشته اگر ایران از خاک خودش حمله کنه واکنش اسرائیل هم حمله به داخل ایران خواهد بود. اسرائیل مسئولیت حمله هوایی 13 فروردین به ساختمان کنسولگری ایران در دمشق رو رسما به عهده نگرفته، اما در این حمله 12 نفر از جمله 7 عضو ارشد سپاه پاسداران، 4 شهروند سوریه و 1 عضو حزب الله کشته شدند. جزئیات بیشتر از همکارم بابک اسحاقی در اسرائیل. رد و بدل تهدیدها و هشدارها بین اسرائیل و جمهوری اسلامی همچنان ادامه داره و در حالی که علی خامنه‌ای بار دیگر اسرائیل را تهدید به انتقامی سخت کرد، این بار اسرائیل به صورتی هماهنگ از سوی چند وزیر کابینه جنگ مستقیما اطلاع داد که اگر اسرائیل مورد حمله قرار بگیره از خاک ایران، اسرائیل هم خاک ایران را مورد حمله قرار خواهد داد. اسرائیل کاتس وزیر امور خارجه اسرائیل در
واکنش به تهدیدات علی خامنه ای به توییتی به زبان فارسی نوشت که اگر ایران از خاک خود به ما حمله کنه اسرائیل هم پاسخ خواهد داد و خاک ایران را مورد حمله قرار خواهد داد. همچین سخنانی را وزیر دفاع اسرائیل هم یوآو گالانت به زبان آورد و گفت که ما می توانیم که جمهوری اسلامی ایران مورد حمله قرار بدیم در خاک ایران. در کنار اون وبسایت واینت هم در همین رابطه نوشت که اسرائیل هم به ایالات متحده خبر داده که اگر جمهوری اسلامی از خاک ایران به اسرائیل حمله کنه اورشلیم ناچار خواهد بود که در درون خاک ایران حمله انجام بده. بنی گانتس وزیر جنگ و یکی از وزرای جنگ در کابینه جنگ اسرائیل هم امروز خبر داد که شهروندان اسرائیلی باید بدانند که توانایی‌های کشور اسرائیل بسیار بالا هست در خاورمیانه، چه در دفاع و چه در حمله. او گفت که دشمنان ما این واقعیت را به خوبی می‌دانند و معنی اون را درک می‌کنند. ما می‌دانیم که چگونه باید از توانایی‌های خودمون در برابر هر تهدیدی استفاده بکنیم. همانطوری که می‌بینیم در حال حاضر هشدارها و تهدیدها ادامه داره و هنوز انتقام سختی که جمهوری اسلامی ایران وعده اون را داده ما شاهد اون نبودیم. بابک اسحاقی، اسرائیل. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست و علی افشاری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو به ما پیوسته. با آقای ندیمی شروع می‌کنم. در این چند روز گذشته زمزمه زیاد بوده همینجا در واشنگتن هم در پایتخت‌های مهم دیگر دنیا که آیا ایران حمله خواهد کرد یا حمله نخواهد کرد، بزرگی کوچکیش چقدر خواهد بود. حالا این گزارش بلومبرگ رو اگر سند قرار بدیم و شاید حرفای امروز خامنه‌ای رو، به نظر میاد که احتمال یک واکنش داره جدی و جدی‌تر میشه. اگر واقعا چنین کاری بکنن به چه شکلی به نظر شما خواهد بود؟ از داخل خاک ایران خواهد بود، به واسطه گروه‌های نیابتی خواهد بود، از روی ناوچه‌هاشون خواهد بود، در دریای سرخ چه اتفاقی خواهد افتاد؟ اگر ما این مورد اخیر رو با حمله 4 سال پیش به پایگاه الاسد مقایسه بکنیم پس از کشته شدن قاسم سلیمانی، اون زمان تشخیص سیستم، تشخیص سپاه پاسداران و رهبران حکومت اسلامی این بود که حمله پاسخ سخت خیلی سریع انجام بگیره و به طور مستقیم علیه یکی از پایگاه‌های اصلی آمریکا در منطقه باشه. خب با توجه به اینکه ایالات متحده هزاران مایل از ایران فاصله داره و صرفاً پایگاه‌های آمریکا در منطقه در برد موشک‌های ایران بودن، تصمیم گرفته شد که از پیشرفته‌ترین امکانات تکنولوژیکی اون زمان استفاده بشه در این حمله موشکی، به خاطر اینکه توانایی‌های فناوری نظامی ایران به رخ حریف کشیده بشه و همینطور هم تصمیم گرفته بودن که این حمله پیش یا همزمان با خاکسپاری قاسم سلیمانی انجام بگیره. تمام این فاکتورها رو در نظر گرفته بودن، مسئله برقرار کردن مجدد بازدارندگی، مسئله دوباره به دست گرفتن ابتکار عمل، همه اینا بحثایی بود که اون زمان اعلام کردن به عنوان دلایل این حمله، تصمیم برای حمله موشکی، و همینطور هم تصمیم گرفته بودن که این حمله با اعلام به طور رسمی و از خاک ایران انجام بگیره و دیدیم که همین اتفاقات افتاد و طبق اون چیزی که اعلام خود فرمانده مرکزی آمریکا و فرمانده مرکزی آمریکا بود، این بود که برخلاف اون چیزی که گفته میشه از پیش اعلام شده یک جایی تو بیابونه زدن، اتفاقا این حمله با کیفیت و با قدرتی انجام گرفت که به نظر میرسه نه شروع کننده حمله چندان نگران به بار آوردن تلفات انسانی نبوده و میتونست این حمله اگر تدابیر خیلی سریع اندیشیده نمیشد به وسیله فرماندهان محلی میتونست تلفات زیادی به بار بیاره و در اون موقع واکنش آمریکا خیلی متفاوت می بود از اون چیزی که اتفاق افتاده. در این مورد هم هرچند که تفاوت قابل توجهی وجود داره ولی اسرائیل در برد موشک‌های ایران هستش و اونطوری که به نظر میاد و برداشت من از صحبت‌ها این هست که تصمیم گرفته شده این حمله مستقیم انجام بگیره. ولی آیا این تصمیم در آخرین لحظات ممکنه عوض بشه، ممکنه منصرف بشن، کاملا احتمالش وجود داره و این تا حد زیادی به نظر من به نوع و روش واکنش دولت آمریکا و مقدار
و عمق حمایتی که اعلام خواهد شد در این زمان بستگی خواهد داشت. اگر آمریکا به طور کامل حمایت خودش رو از اسرائیل نه فقط به صورت بیانی بلکه به صورت عملی نشون بده، من فکر می‌کنم یه احتمالش وجود داره که تصمیمی که برای حمله مستقیم به اسرائیل از خاک ایران گرفته شده به دلایل مصلحت گرایانه عقب انداخته بشه یا به طور کامل لغو بشه. آقای افشاری، اسرائیلی‌ها الزاماً خویشتن‌داری آمریکایی‌ها رو شاید نداشته باشند. کانال‌های دیپلماتیک هم هرچند به آمریکا محدوده ولی بالاخره برقراره در مقایسه با اسرائیل. به نظر هم نمیاد خامنه‌ای دنبال عملیات انتحاری باشه. چقدر شما واقعاً ممکن می‌بینید که این رتوریک تبدیل به یک اقدام عملی بشه؟ ببینید، جمهوری اسلامی امکانات محدودی داره. به نظر من تقریبا دور از انتظار هست که به سمت یک اقدام بزرگ در واکنش تلافی‌جویانه اقدام بکنه. منتهای مراتب از جهاتی تحت فشار هست که اقدامی رو انجام بده. به هر حال باید یک بازدارندگیشو بازسازی بکنه. اگرچه مشکلی که داره این هستش که نوع عملیاتی که اسرائیل انجام داده، یعنی نه فقط این عملیات، اگر ما بعد از جنگ غزه در نظر بگیریم تا به این لحظه 18 نیروی سپاه کشته شدن، یعنی واقعا سوریه هم تبدیل به قتلگاه شده، هم ناامن شده برای سطوح مختلف خود نیروهای مستشاری چه برسه به نیروهای نیابتی. خب توی این فضا هم باید موقعیت خودشون، نمیخوان سیاستشون رو که عوض بکنن در سوریه، هم خودشون رو در اونجا بتونن حفظ بکنن، هم یک بازدارندگی درست بکنن. اما این اگر بخواد یک اقدامی بشه که بره تو خاک اسرائیل و مرگبار هم باید بشه، بخواد متناسب باشه دیگه. خب این اسرائیل اصلا خویشتن‌داری آمریکا رو نداره، چون دکترین امنیتی اسرائیلی همیشه این بوده و الان مشکلی هم که پیدا کردن در 6 ماه جنگ غزه که نتونستن این رو اعمال بکنن، انفورس بکنن این رو، که اونها توانایی اینو دارن که در کوتاه‌ترین زمان و شدیدترین شکل ممکن حمله که بهشون میشه رو پاسخ بدن و همیشه هم اسرائیل نامتناسب برخورد کرده. این الگوی تاریخی رفتارشه. خب حالا فرض بکنیم که اقدامی انجام شه، اسرائیل منطقه داخل ایران بزنه، این برای جمهوری اسلامی یک کابوسی رو درست میکنه. به چند دلیل. اول اینکه اینها سالهاست که این برنامه توسعه طلبی منطقه‌ای خودشونه که به حال پیشرانش هم گفتمان بنیادگرایی اسلامی شیعه محور هست، ارتجاعی، تبعیض‌آمیز و حالا هر چی که بگوییم، اینجوری که توجیه کردن برای مردم که ما اگر نریم بیرون از مرزهای ایران داخل کشور ناامن میشه. خب این همه اینا به هم میریزه، یعنی همه این تلاش‌ها برعکس باعث شده که حالا اون دولتی که از دید اونها متخاصم نامیده میشه بیاد داخل ایران. دوما مشکل بزرگی دیگه حکومت اینه که نه تنها حمایت اکثریت جامعه رو نداره، حتی نمیتونه همه پایگاه حامی خودش الان حول این برنامه توجیه و سازماندهی کنه، چون حتی ما میبینیم الان بخشی از نیروها خیلی آشکارا میگن اصلا ایران ورود نکنه. پاسخ نیروها حکومتی هستن، میگن پاسخی نده. حالا فرض بکنیم یک اقدامی انجام بشه و بخش از جامعه به راحتی بیاد در همین اکانت‌های سوشال مدیا ابراز خوشحالی بکنه، یعنی حکومتی که هم به لحاظ امنیتی خودش رو متزلزل میبینه. خب اینا همش محدوده. بعد تازه مشکل دیگه که دارن این، حالا به خودشون میگن حفره اطلاعاتی، ولی به تعبیر من تونل اطلاعاتی است که ایجاد شده. هیچ گونه اشرافی ندارن که واقعا طرف مقابل جزئیات برنامه‌های اینا رو میدونه یا نه. مجموعه اینا هستش که من واقعش فکر میکنم احتمال این که بخوان یک حرکت بزرگی انجام بدن که اسرائیل هم وادار به واکنش بشه نیست. ولی خود این حمله به عین الاسد 4 سال پیش خیلی گویاست. حالا جناب ندیمی گفتن و حتی حرفاشون هم درست هست که یک طراحی‌هایی شده بوده، ولی 2 تا کانال اینا پیام دادن، فرصت کافی رو به فرمانده ارتش آمریکا دادن که اون تلفات رو کمینه بکنه و به تبع منجر نشه به یک رویارویی. و کماکان جمهوری اسلامی نگاهش نگاه دراز مدتی هست توی این موضوع که بتونه حلقه محاصره تنگ‌تر کنه. یه کاری هم به هر حال توی مذاکرات بوده، به نظرم اونم روشن کننده هست، اینکه جنگ غزه هر چه زودتر تموم شه. اینا انتظار داشتن شاید یک امتیازی رو بگیرن از طریق آمریکایی‌ها که دولت اسرائیل راضی بکنه که تو همین روزها بپذیره به رفح حمله نکنه، ولی ظاهراً اتفاق نیفتاده. حالا یا مذاکره کردن یا نکردن، ولی این مسئله هست که هر نوع گسترش دامنه جنگ به ضرر جمهوری اسلامی و حماس و اینها میشه، که چون جنگ غزه رو باعث ادامهش میشه. حتی خیلی جالب
جالبه که حماسی‌ها بعد از این اتفاق دوشنبه گذشته در سوریه بلافاصله اول موضع گرفتن، گفتن زودتر جنگ متوقف شه، نگفتن مشوق جمهوری اسلامی بشن که نباید بره مثلا انتقام بگیره و غیره. حالا نکات هست. آقای ندیمی، تحولات الان در منطقه خیلی زیاد شده. لوفتانزا تمام پروازاشو به تهران و از تهران فعلا به خاطر شرایط امنیتی منطقه لغو کرده. اسرائیلی هم خیلی روشن گفتن اگر از داخل خاک ایران حمله صورت بگیره، پاسخ اونها هم به داخل خاک ایران خواهد بود. مرحله یا فصلی که کمتر شاهدش بودیم در این سالهای اخیر. چقدر فکر میکنید که ایران ممکنه حالا نه الزاماً از گروه‌های نیابتیش، اما از جغرافیای گروه‌های نیابتیش مثلا بلندی‌های جولان در سوریه بخواد استفاده بکنه که حمله رو به سمت اسرائیل انجام بده؟ بله، احتمالش هست. البته بلندی‌های جولان فکر نمی‌کنم، به خاطر اینکه اسرائیل اشراف اطلاعاتی زیادی رو منطقه داره، ولی از خاک عراق، از مناطق مرزی بین عراق و سوریه و اردن احتمال اینکه تعدادی هواپیمای بدون سرنشین به سمت اسرائیل رها بشن تا سیستم پدافند هوایی اسرائیل رو به خودشون مشغول بکنن. این درون ها ممکنه از چندین جهت مختلف به سمت اسرائیل راهی بشن تا رادارهای اسرائیلی رو مشغول بکنن. بعضی از این درون‌ها ممکنه اصولاً هدف مأموریت ضد رادار داشته باشن، برای اینکه سیستم پدافند موشکی اسرائیل رو بهش ضربه وارد بکنم. و ایران هم اگر تصمیم بگیره که از موشک‌های بالستیک استفاده بکنه، احتمال خیلی زیاد از سعی میکنه که از جدیدترین انواع موشک‌های بالستیک هایپرسونیک خودش استفاده بکنه تا بیشترین شانس موفقیت رو داشته باشه. اگر این موشک‌ها چه به سمت اسرائیل چه از روی اسرائیل رد بشن و به وسیله پدافند موشکی اسرائیل مورد هدف قرار بگیرن و هیچ کدوم از اینا به هدفشون نرسه، دقیقاً نتیجه عکس مورد نظر حکومت اسلامی به دست خواهد آمد و بازدارندگی ایران حتی بیشتر خدشه‌دار خواهد شد. پس بنابراین باید مطمئن بشن موشک‌هایی که به سمت اسرائیل رها می‌کنن باید بتونه از سپر پدافند موشکی اسرائیل عبور بکنه و تنها جدیدترین موشک‌هاشون هستن که میتونن شانسی در این زمینه داشته باشن و اینا خب سعی خواهند کرد که ریسک در این زمینه رو به حداقل ممکن کاهش بدن. ولی استفاده از موشک‌های کروز و درون‌های انفجاری هم به خاطر چند وجهی کردن جنگ و چند لایه کردن جنگ و در حقیقت اشباع کردن سیستم پدافند و راداری اسرائیل حتما در نظر خواهد بود. حالا این حملات ممکنه از سمت ایران و کشورهای اطراف صورت بگیره، میتونه از سمت دریا هم صورت. ممنونم از هر دوی شما آقایون فرزین ندیمی و علی افشاری. مطبوعات آمریکا روز دوشنبه به موضوع گسترش فعالیت‌های اتمی ایران پرداختند. واشنگتن پست تیتر زده توافق اتمی فروپاشیده ایران در چند اینچی بمب اتم. این نشریه به نقل از منابع اطلاعاتی نوشته جمهوری اسلامی حالا به اندازه ساخت 3 بمب اتم اورانیوم غنی شده داره. بلومبرگ هم نوشته جنگ غزه بهترین موقعیت برای ایران تا برنامه اتمیش رو به دور از توجه گسترش بده. بلومبرگ نوشته وضعیت در خاورمیانه به سرعت در حال بدتر شدن و اضافه کرده به نظر میاد جنگ در مرزهای شمالی اسرائیل با حزب الله قریب الوقوع. همکارم آرش شعلایی از کنگره آمریکا و مسعود منیری کارشناس انرژی هسته‌ای از تورنتو با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم. اونجوری که بلومبرگ و واشنگتن پست نوشتن، آرش اوضاع به سرعت به سوی تشنج بیشتر داره پیش میره. و بعد نگاه و زاویه‌ای که بلومبرگ و واشنگتن پست داشتن بیشتر راجع به این بود است که خب قدم‌های بعدی برای آمریکا چیست. این وضعیت الان این گونه است. دولت بایدن نتوانسته بهش توافق دیپلماتیکی برسه، نه آتش بسی قرار است برپا بشود، نه قرار است که اون گروگان‌هایی که دست حماسن احتمالاً آزاد بشوند. و بلومبرگ در گزارش خودش میگوید احتمالاً الان یواش یواش اسرائیل پس از این که حواسش حالا بیشتر به غزه بود و میخواست وارد رفح شه، الان به نظر میاد عملیاتاش اونجا تقریبا تموم کرده، از جنگ به یک عملیات داره در واقع کاهش میده سطح درگیری ها رو در اونجا. وقت بیشتری داره که بخواد بره به سمت مرز شمالی، جایی که حزب الله هست. بلومبرگ میگوید از همون روزی که غزه شروع شد داستانش و حمله 7 اکتبر، اسرائیلی‌ها سعی کردن دست بالا رو داشته باشن در مرز با حزب الله و شروع کردن به صورت پیشگیرانه حمله کردن به حزب الله
ولی این حملات هی داره بیشتر و بیشتر میشه، عمقش داره بیشتر میشه، حزب الله داره حملات بیشتری انجام میده به سمت خاک اسرائیل و به نظر میاد بر اساس اون چیزی که بلومبرگ تحلیلش هست به زودی زود به یک جنگ تمام عیار در اون منطقه تبدیل خواهد شد. اینو بذارید کنار گزارش‌هایی که در بخش اول برنامه شما راجعش صحبت کردید، حمله قریب الوقوع جمهوری اسلامی که حالا میگویند شایعه است به زودی صورت میگیرد. از اون طرف واشنگتن پست یک مقاله بسیار مفصل، فکر کنم 12 صفحه بود، نوشته از تاریخچه برنامه اتمی جمهوری اسلامی تا به امروز که الان میگوید در ماه فوریه آژانس بازرسان خودشو فرستاده به فوردو. در سایت فوردو اجازه ندادن حالا بازرسان کاملا برن بازرسی کاملا انجام بدن، ولی همون بازرسی که نصف نیمه هم انجام دادن، آبشاری از سانتریفیوژ های جدید، مدل های جدید سانتریفیوژ، توانایی بیشتر ایران برای تولید اورانیوم غنی شده در حد خلوصی که میتونه در بمب اتم استفاده بشه. اگر اشتباه نکنم نزدیک 93.5% هست. آژانس میگوید هیچ توجیهی برای همچین اورانیوم با خلوص بالایی وجود ندارد ولی واشنگتن پست بعد هم توضیح میداد با اینکه در تیتر مقاله یه مقدار گمراه کننده است، میگوید ایران چند اینچ با بمب اتم فاصله دارد، اما در خود مقاله میگوید که حالا ممکن است این اورانیوم خلوص بالا چند روز طول بکشد تا برسد اورانیوم در حد بمب، ولی خودش حداقل 6 ماه طول میکشه که این اورانیوم خالص شده رو تازه بذارن توی کلاهک. حداقل 2 سال هم طول میکشه که بتونن اونو بذارن روی موشک بخوان جایی پرتاب کنن. اما با این حال الان هم بلومبرگ و هم واشنگتن پست میگویند وضعیت غزه باعث شده از تمام توجه جهان به جای دیگه معطوف باشد، حواسا جای دیگر است. بهترین موقعیت برای جمهوری اسلامی است. برای اینکه من خودم این رو تست کنم امروز اینجا رفتم فردا سعی کردم از سناتورها سوال کنم. سناتور بن کاردین رو گیر آوردم، رئیس کمیته روابط خارجی، و سناتور مارکو روبیو، و هر دو اینها اون چیزی رو به من گفتن که ما خبرنگارها اینجا بهش میگیم ناثینگ برگر، هیچ برگر. یعنی آقای بن کاردین صحبت‌های تکرار کرد که همیشه تکرار میکنه، امریکا نباید اجازه بده ایران بمب اتم دست پیدا کنه، ما باید جلوی ایران رو بگیریم. ازش پرسیدم چطور؟ گفت حالا در جلسه هامون من بریفینگ جدید میگیرم میپرسم، دور شد از من. و آقای مارکو روبیو هم گفت خب نمیخواید بمب بسازه ایران، بهش پول ندید، به دموکرات‌ها بگید بهشون پول ندن. انگار بنده اونجا میانجی بین دموکرات‌ها و ایشون بودم. اما نکته این است که شما در بین در واقع جمهوری خواهان و دموکرات‌ها هم می‌بینید دیگه این خبرها اونقدر ابروهاشون رو بالا نمیبره، اونقدر تعجب نمی‌کنن، میمونن روی همون خطی که حزبشون براشون مشخص کرده و همون رو تحویل میدن. آقای منیری، به نظر شما واقعا چقدر این تحلیل درست است که ایران میتونه از این فرصت آشوب فعلی خاورمیانه استفاده بکنه برای رسیدن به بمب هسته‌ای؟ ببین همونطور که در گزارش آیه علایی هم بود، سلام عرض می‌کنم خدمتشون، خیلی تحول زیادی رخ نداده نسبت به اون چیزی که قبلا توی گزارش‌های آژانس بود و توی جلسات شورای حکام نسبت بهش بحث می‌شد. ببین اون چیزی که ایران الان داره انجام میده این افزایش موادی هست که داره غنی میکنه و این در غیاب یه توافق با غرب یه مقداری طبیعی هست که ایران این ابزاری رو که داره الان برای اینکه طرف‌های غربی رو ترغیب بکنه که بیان به سمت توافقی با ایران و از اونجا بتونه امتیاز بگیره و بتونه مشکلاتش رو برطرف بکنه، حداقل تحریم‌ها رو برطرف بکنه. این افزایش غنی‌سازی هست. این افزایش غنی‌سازی اون چیزی که توی گزارش واشنگتن پست بود و آقای علایی هم توضیح دادن کامل راجع به اون گزارش، الان رسونده مواد مورد نیاز برای 3 بمب هسته‌ای رو ایران رو رسونده به اونجا. ولی آیا این تبدیل میشه به این که ایران بتونه سلاح هسته‌ای بسازه یا سلاح اتمی بمب اتمی بسازه؟ اینطور واقعا نیست. اینه که بعید میدونم که ایران الان خیلی بتونه دنبال این باشه که بخواد سلاح هسته‌ای تولید بکنه یا بخواد ایران طرف غربی اون رو جدی بگیرن که الان میخواد به سمت سلاح هسته‌ای بره. اون چیزی که در گزارش بلومبرگ بود که ایران میتونه از این فرصت جنگ و درگیری غزه استفاده بکنه و مقداری توسعه بده و حرکتش رو در جهت ساخت سلاح هسته‌ای، اون رو هم من اعتقادی بهش ندارم. این تنها اگر که حتی ایران فکر میکنم باهوشتر از این هست که به سمت اون چیز بره، ولی این اگر که ایران بخواد این کارو بکنه تنها تله‌ای هست که ایران
میتونه درش قرار بگیره. به نظر نمیرسه. شما شرایط این چند وقت رو میبینید، حمله به سفارت یا کنسولگری جمهوری اسلامی ایران در سوریه رو میبینید. اسرائیل هیچ ابایی از گسترش جنگ نداره، بنابراین اینکه اسرائیل درگیر هست در غزه آیا اون رو باز می‌داره از اینکه حرکتی بکنه در جهت اینکه نذاره ایران به سمت سلاح هسته‌ای حرکت بکنه؟ اینطور نیست. بنابراین به اعتقاد من ایران همچین کاری نمی‌کنه و اگه ایران همچین کاری بکنه در متاسفانه و اینها در تله‌ای قرار میگیره که واقعا نبایستی اون اشتباه رو انجام بده. سپاسگزارم از شما. مسعود منیری، کارشناس انرژی هسته‌ای از تورنتو و همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. متشکرم. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته رویکرد بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در قبال جنگ غزه اشتباهه. بایدن در گفتگویی که هفته پیش با یونیویژن شبکه تلویزیونی اسپانیایی زبان آمریکا انجام داد گفت با رویکرد نتانیاهو موافق نیست. آقای بایدن قبلا هم بمباران‌های اسرائیل رو در غزه بی‌رویه و اقدامات نظامی این کشور رو بیش از حد خونده بود. کاخ سفید هفته پیش اعلام کرد که رئیس جمهوری آمریکا در تماس با نتانیاهو برای اولین بار ادامه کمک‌های آمریکا به اسرائیل رو به برداشتن گام‌های مشخصی از سوی این کشور برای حمایت از جان امدادگران و غیر نظامیان مشروط کرد. آقای بایدن در این مصاحبه گفته میخواد اسرائیلی‌ها فقط خواستار آتش بس بشن و اجازه بدن برای 6 تا 8 هفته مردم غزه دسترسی کامل به غذا و دارویی که وارد کشور میشه داشته باشند. حمله نظامی اسرائیل به غزه با انتقادات بین‌المللی زیادی همراه بوده. در داخل آمریکا هم بایدن با اعتراضات زیادی از سوی فعالان ضد جنگ، مسلمانان و آمریکایی‌های عرب تبار روبرو شده. همزمان وزیر خارجه استرالیا گفته این کشور به رسمیت شناختن یک کشور فلسطینی رو بررسی میکنه. پنی وانگ تاکید کرده که حتی در صورت تشکیل دولت فلسطینی حماس نباید هیچ نقشی در اون داشته باشه. به رسمیت شناختن یک کشور فلسطینی که تنها میتونه در کنار اسرائیل امن وجود داشته باشه فقط یه فرصت به مردم فلسطین برای تحقق آرمانشون نیست. این کار نیروهای صلح رو تقویت و افراط‌گرایی رو تضعیف میکنه. این کار حماس، ایران و دیگر نیروهای نیابتی مخرب ایران در منطقه رو هم تضعیف میکنه. بنابراین من به شما میگم که راه حل دو کشوری تنها امید برای شکستن چرخه بی پایان خشونته. کسانی هستن که همیشه ادعا میکنن به رسمیت شناختن به دشمن پاداش میده. این اشتباهه. اولا به این دلیل که امنیت اسرائیل به راه حل دو کشوری بستگی داره، چون هیچ امنیت دوامداری برای اسرائیل نیست مگر اینکه به رسمیت شناختن توسط کشورهای منطقه انجام بشه. دستور کار عادی سازی که قبل از 7 اکتبر دنبال میشد نمیتونه بدون پیشرفت در تشکیل کشور فلسطین ادامه پیدا کنه. و دوماً به این دلیل که هیچ نقشی برای حماس در کشور آینده فلسطین وجود نداره. اسماعیل هنیه رهبر سیاسی حماس کشته شدن 3 پسر و 3 نوه‌اش رو در غزه تایید کرد. بنا به گزارش‌ها خودرو اونها در حالی که به سمت غرب شهر غزه در حرکت بود هدف قرار گرفت. رهبر سیاسی حماس خبر کشته شدن فرزندان و نوه‌هاش رو در حالی شنید که سرگرم بازدید از مجروحان فلسطینی در قطر بود. رسانه‌های فلسطینی خبر دادند که حازم اسماعیل هنیه و دخترش امیر اسماعیل هنیه و پسرش خالد و دخترش رزان و همینطور محمد اسماعیل هنیه 3 پسر و 3 نوه رئیس دفتر سیاسی حماس در حمله هوایی اسرائیل به خودرویی در غرب غزه کشته شدند. محمد قائدی مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو با ما. حالا IDF ارتش اسرائیل هم کشته شدن اونها رو تایید کرده. چقدر فکر می‌کنید الان که اینقدر منطقه در آشوبه و فشارهای بین‌المللی هم روی اسرائیل زیاده، حتی از سمت بعضی از متحدانش مثل ایالات متحده آمریکا، اسرائیل در موقعیت ضعیف‌تری قرار گرفته در مقایسه با 8 اکتبر وقتی می‌خواست که به حماس پاسخ بده؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. این بستگی داره که ما وقتی از اسرائیل صحبت می‌کنیم چه کسی رو در نظر داریم. حالا آیا صحبت از حزب لیکود می‌کنیم، صحبت از دولت آقای نتانیاهو می‌کنیم، یا به شکل مجموعه‌ای از به اصطلاح عوامل مختلف کشور اسرائیل رو در نظر می‌گیریم. من فکر می‌کنم که کشور اسرائیل بالکل الان در وضعیت ضعیف‌تری قرار داره نسبت به اون زمان، به جهت اینکه اختلافات داخلی بسیار زیاده. بعد از 49 هفته اعتراضاتی که اون زمان ما داشتیم در اعتراض به اون قانونی که آقای
نتانیاهو می‌خواست تصویب کنه و در واقع دادگاه عالی رو تضعیف کنه، الان شکاف‌ها بیشتر هم شده. می‌بینیم که اعتراضات در مورد گروگان‌ها در اسرائیل بالا رفته. در بین نخبگان اسرائیلی می‌بینیم که اختلاف‌ها و شکاف‌ها زیاده. قبلا اگر که اختلافی بین مثلا لیکود و حزب کار بود، الان این اختلافات حتی به متحدین آقای در واقع نتانیاهو هم رسوخ کرده. می‌بینیم که یک کسی مثل ایهود اولمرت که خود شما باشون مصاحبه داشتید، می‌بینیم که یا ایهود باراک یا ایهود اولمرت، شما یک مصاحبه ازش من دیدم، اینها هم الان منتقد آقای نتانیاهو هستن به جهت سیاست‌هایی که آقای نتانیاهو داشته و فاصله گرفتن از آمریکا بوده باشه. و حتی بیشتر از همه اینها، حتی راستگراهای افراطی اسرائیل که مثل آقای مثلا اسموتریچ و بنگویر که اینها احزابشون احزاب شاس و اینها در واقع در ائتلاف با آقای نتانیاهو هست، اینها تهدید میکنن که اگر حمله به رفح انجام نشه از دولت کناره‌گیری میکنن، که در اون صورت میتونیم سقوط دولت رو داشته باشیم و شرایطی که قبل از انتخاباتی که باید در 2026 انجام بشه، احتمالاً انتخابات در واقع زودرس انجام بشه و یک کسی مثل بنی گانتز رهبر اسرائیل بشه. بنابراین شرایطی نیست که به عنوان یک مجموعه اگر بخوایم نگاه کنیم کشور اسرائیل در وضعیت بهتر از 8 اکتبر الان قرار داشته باشه. نمیخوام خیلی برم سراغ تئوری‌های شاید حتی توته، ولی چقدر فکر میکنید که اتفاقا اگر یک رویارویی بین اسرائیل و ایران صورت بگیره میتونه به بقای سیاسی آقای نتانیاهو هم کمک کنه؟ خیلی نکته خوبیه، به خاطر اینکه یک بخشی از تحلیل‌ها در همین راستاست. میگن اگر که آقای نتانیاهو یک حمله‌ای رو یا به لبنان انجام بده یا سطح تنش به شکل کنترل شده با ایران بالا بره، این باعث میشه که حداقل دولت نتانیاهو 2 سال دیگه، یعنی تقریبا تا پایان زمانی که در اختیار داره، رو بتونه در واقع اونجا حضور داشته باشه و اختلافات داخلی اسرائیل و شکاف‌ها میتونه پوشش داده بشه. اتفاقا به نظر من یک نکته‌ایه که خیلی مهمه به این جهت که مقامات سیاسی جمهوری اسلامی هم در ملاحظاتشون برای پاسخ به اسرائیل این رو در نظر میگیرن. اگر پاسخی داده بشه که این شکاف‌ها برطرف بشه، خب این مطلوب ایران نیست. فکر می‌کنید الان در همین لحظه که صحبت می‌کنیم اسرائیل پهنای باند سیاسی، مشروعیت بین‌المللی و توانایی نظامیش رو داره که یک جبهه بزرگ دیگری چه در لبنان چه در ایران باز کنه؟ من فکر نمی کنم اگر که اسرائیل بخواد این رو باز کنه این توان رو داره که سروایو کنه، ادامه بده. اما حتما ما حمایت آمریکا رو در این زمینه خواهیم داشت. اگر که و با حمایت آمریکا خب این موندن اسرائیل در این بازی ممکن تر میشه. اما راجع به در واقع تصویر بین‌المللی اسرائیل صحبت کردید، اینکه پرونده‌های مختلف توی دیوان بین‌المللی دادگستری علیه اسرائیل در جریان این حمله‌ای که به در واقع ساختمان دیپلماتیک کرد و مجموعه اینها باعث شده که اسرائیل شرایط بین‌المللیش وضعیتی باشه که هیچ وقت من فکر می‌کنم در طول تاریخش در این وضعیت نبوده و میتونه یک وضعیتی که اسرائیل شروع کننده حمله به ایران باشه، این موقعیت اسرائیل رو حتی بیش از این هم در خطر بندازه. من فکر می‌کنم یک بخش از صحبت شما چون با اشاره به آمریکا داشت، اونم ارزش این رو داره که راجبش صحبت بشه. نمیدونم چقدر وقت داریم، اما اگه در 1 دقیقه بتونید جمع بندی. در 1 دقیقه ما آقای بایدن من فکر می‌کنم در یک بندی در ارتفاع داره حرکت میکنه و انتقاداتی که نسبت به اسرائیل داشت به نظرم انتقادات مهمیه و دولت بایدن تصمیم نداره اما خودش اینها رو در واقع بیش از این پیش ببره. من فکر می‌کنم تقسیم کاری شده که آقای سناتور کریس کونز در کنگره آمریکا برای اولین بار 6 روز پیش اعلام کرد که کمک‌های به اسرائیل رو شرطی میکنه و این فکر می‌کنم که اسرائیل رو میتونه در موضع ضعیف‌تری هم قرار بده اگر کمک‌های نظامی آمریکا به اسرائیل شرطی بشه. ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو با ما. متشکرم. سازمان حقوق بشر ایران به همراه 80 نهاد ایرانی و بین‌المللی مدافع حقوق بشر با صدور بیانیه‌ای از مرکز مقابله با مواد مخدر و جرایم سازمان ملل متحد خواستن همکاریشون رو با جمهوری اسلامی مشروط به توقف اعدام‌های مرتبط با مواد مخدر کنه. در بیانیه این نهادهای بین‌المللی آمده که جمهوری اسلامی با هدف ایجاد ارعاب در جامعه و پیشگیری از اعتراض مردم فقط در سال گذشته دست کم 471 نفر رو با اتهامات مرتبط با مواد مخدر اعدام کرده بدون اون که هزینه‌ای براش داشته باشه. این سازمان‌ها تاکید کردند که اگر هزینه این اعدام‌ها برای جمهوری اسلامی بالا نره، بیم اون وجود داره که در ماه‌های آینده صدها نفر دیگه با اتهامات مرتبط با مواد مخدر اعدام بشن. در این بیانیه آمده دفتر مقابله با مواد مخدر و جرم سازمان ملل متحد نه تنها هیچ واکنشی به افزایش شدید اعدام‌های مرتبط با
جرایم مواد مخدر در ایران نداشته، بلکه پارسال یک قرارداد جدید همکاری هم با جمهوری اسلامی امضا کرده. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با مسابقه امیری مقدم، واقعا چقدر امیدوار هستید که گوش فرا بدن به چنین درخواستایی با توجه به اینکه سازمان ملل هرچند اسمش سازمان ملله ولی در واقع یک نهاد بین دولتی است تا بین ملت‌ها؟ بله، درود بر شما. ببینید، در واقع حدود 10 سال پیش ما در یک شرایط مشابه بودیم. اون موقع هم دفتر مواد مخدر جرایم سازمان ملل با جمهوری اسلامی پروژه مشترک داشت و جمهوری اسلامی تقریبا هر روز اعدام میکرد متهمان مواد مخدر رو. وقتی که این مسئله و به خصوص ارتباط بین همکاری سازمان ملل با جمهوری اسلامی و اعدام‌ها توجه رسانه‌ای گرفت، خیلی از کشورهایی که بودجه این پروژه ها رو در ایران تأمین می‌کردند خودشون رو بیرون کشیدن، مثل دانمارک، مثل انگلیس، مثل ایرلند. و این خب باعث شد که بعداً در واقع تبدیل به یک فشار سیاسی بشه و قانون جرایم مواد مخدر اصلاح شد، ولی این اصلاح پایدار نبود. ولی متاسفانه در این 3 سال گذشته، با وجود اینکه مثلا سال گذشته آمار اعدام‌هاش در مقایسه با سال 2020 18 برابر هست، ولی هیچ واکنشی ما ندیدیم. من فکر میکنم که اگر در واقع ما نیاز داریم به یک کارزار فراگیر، یعنی فراتر از اون بیانیه‌هایی که نهادهای حقوق بشری مثل ما یا نهادهای دیگه تک تک می‌نوشتند، ما احتیاج داریم که هم جامعه جهانی رو حساس‌تر کنیم به این اعدام‌ها، هم مردم در داخل ایران رو. و من تقریباً یقین دارم که اگر این توجه زیاد بشه، سازمان ملل هم مجبوری واکنش نشون بده، چون که اعدام برای جرایم مواد مخدر در واقع بر اساس کنوانسیون‌های خود سازمان ملل غیر قانونی است. سازمان ملل نمیتونه در پروژه همکاری کنه که منجر به نقض حقوق بشر بشه. ولی قبول دارید که برای کشورهایی که مقصد نهایی بسیاری از مواد مخدری هستند که از کریدور ایران عبور میکنه، مبارزه جمهوری اسلامی با قاچاق مواد مخدر بسیار کلیدی هست و شاید چشم‌پوشی بکنن از نقض حقوق بشر در ایران به خاطر اینکه نخوان چنین مواد مخدری از راه ایران وارد مرزهاشون بشه؟ ببین، البته من مطمئن نیستم تا چه حدی این کشورها واقعا به این اعتقاد دارن، چون کسانی که در ایران اعدام میشن که رؤسای کارتل‌های مواد مخدر که نیستن، در واقع افرادی هستند که بخواد در ازای پولی ناچیز هم به این کار دادن. شواهدی وجود داره که نشون میده در واقع گردانندگان این قاچاق وسیع حتی مرتبط با خود جمهوری اسلامی میتونن باشن. ولی من فکر میکنم که حتی اگر این باشه، وقتی که این مسئله توجه عمومی بگیره، اونها در واقع نمیتونن چشمشون رو ببندن. ببینید، یک مشکل دیگه هم که ما داریم، حالا این یک طرفش جامعه جهانی است، یک طرفش هم خود مردم در ایران هستند. سال گذشته در مقابله با اعدام 8 معترض به درستی مردم واکنش نشون دادن، ایرانیان خارج کشور واکنش نشون دادن و دنیا مجبور شد واکنش نشون بده. ولی از این 471 نفری که اعدام شدند، من فکر نکنم هیچ کدومشون هیچ توجهی گرفته باشند. یعنی حتی اسم 2 نفرشون شاید کسی به خاطر نداشته باشه. و این شاید بزرگترین مشکل ماست، یعنی که عادت کردن به اعدام‌های روزمره و این یکی از اهداف این کمپینه. ببینید، جمهوری اسلامی در این چند سال گذشته انسانیت زدایی کرده از این افراد. بهشون میگه سوداگران مرگ، در حالی که اگه نگاه کنیم اینا افرادی هستن مثل من، مثل شما، مثل کسانی که شاید تو محله‌های ما بودن. ببین، آخر نفری که اعدام شد عباس آقایی، 36 ساله، پس از فوت پدرش سرپرست خواهر و برادر نوجوانش بود. 4 ماه بعد از اینکه نامزد میکنه دستگیرش میکنن، 2 سال بعدش اعدامش میکنند. یا هادی 42 ساله که یکی از همپرونده‌ایاش، یعنی برای یک پرونده دستگیر شده بودند، پس از 2 سال آزاد میشه ولی این اعدام میشه چون پول نداره رشوه بده. اینها ضعیفترین اقشار جامعه هستند، قربانیان کم هزینه ماشین اعدام که هدفش مقابله با جرم نیست بلکه ترسوندن مردمه.
خود جمهوری اسلامی اذعان کرده که اعدام از نه از قاچاق کم کرده نه از اعتیاد. دلیل اینکه اعدام میدن اینه که مردم رو بترسونن، برای اینکه حکومت رو نگه دارند. و اینجا من فکر میکنم که ما باید حساسیت بیشتری داشته باشیم نسبت به این اعدام ها. ممنونم از شما. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو. بعد از آزادی شماری از متهمان پرونده موسوم به فعالان محیط زیست، نرگس محمدی فعال حقوق بشر زندانی گفته پرونده قضایی تشکیل شده علیه این افراد بی اساس‌ترین و فریبکارانه ترین پرونده‌ای بوده که سپاه پاسداران علیه نهادهای مدنی تشکیل داده. به گفته برنده جایزه نوبل صلح، این پرونده سیری عجیب، غیرقانونی و غیر انسانی را طی کرده. محمدی گفته تمامی برگه‌های این پرونده با فریب، توهم، ادعای بی‌اساس، دسیسه و دروغ تشکیل شده و سیستم قضایی ناکارآمد و معیوب که مشروعیت و استقلال نداره با استناد به همون پرونده متهمان رو به مجازات‌های مثل مرگ، تحمل سلول‌های انفرادی طاقت فرسا و زندان‌های طولانی مدت محکوم کرده و مبالغ هنگفتی رو هم از این متهمان به جیب زده. به گفته این فعال حقوق بشر محبوس در زندان اوین، سپاه پاسداران مرتکب قتل، شکنجه و حتی آزار جنسی بیشرمانه علیه متهمان پرونده فعالان محیط زیست شده. اخیراً هومن جوکار، نیلوفر بیانی، طاهره قدیریان و سپیده کاشانی از زندان آزاد شدند. متهمان این پرونده از ابتدای دستگیری در زمستان 1396 به جرم جاسوسی و همکاری با دول متخاصم بارها بر بیگناهیشون تاکید و اصرار کردند. چند روز بعد از بازداشت کابوس سید امامی به شکل مرموزی در اوین جان داد و بعدها شماری از این فعالان از جمله نیلوفر بیانی و سپیده پرده از شکنجه‌های دوران بازجویی برداشته و گفتند که تحت شدیدترین شکنجه‌ها، اعدام‌های ساختگی، تهدیدهای جنسی و جنسیتی و تهدید به مرگ قرار گرفتند. سعید دهخان، وکیل و مدیر پروژه تاریخ شفاهی حقوق بشر ایران از تورنتو، با ما. آقای دهخان، کسانی که این پرونده رو در این سالهای گذشته دنبال کردن میدونن که چه پرونده تلخی هست، از جمله کشته شدن آقای سید امامی. چقدر فکر میکنید که الان آزادی اونها میتونه بخشی از این پرونده رو به پایان ببره یا از درد این کسانی که در این پرونده بودن و عزیزانشون کم بکنه؟ البته خب آزادی شیرینی هست بعد از این همه تلخی و رنج و سختی، ولی این پرونده در واقع تمام میشه، اما این روند و این نگاه و این تفکر و این سیستم به نظر نمیاد تا زمانی که جمهوری اسلامی باشه تموم بشه. من اجازه میخوام از دو واژه نرگس محمدی عزیز استفاده کنم که هر دو بسیار دقیق به کار رفته، هم بی اساس ترین هم فریبکارانه ترین پرونده. ضمن که واژه جنایات و دروغ‌ها، ادعاهای بی اساس، توهمات، فریب‌ها، دسیسه ها، اگر شما پرونده محیط زیستی و فعالان محیط زیستی رو از این واژه متن خانم محمدی بیاریم بیرون، تقریباً یک کپی پیستی هست از تمام پرونده ها که کیفرخواست ها و آرای محاکم انقلاب و دادسرای امنیت علیه تمام متهمان سیاسی و عقیدتی. اما در رابطه با فریبکارانه بودن یا فریبکارانه ترین پرونده، اجازه بدید اصلا از روند تشکیل پرونده یادی بکنیم از زمانی که محمد حسین آقاسی از بالای همکار ما، زمانی که در پروژه تاریخ شفاهی با ما صحبت میکرد، ایشون یادآوری کرد یک خبرنگاری از خبرگزاری تصنیم که همه ما میدونیم متعلق به سپاه هست، این فعالان محیط زیستی رو در موردشون گزارش می‌نویسه و بعد اونها رو دعوت میکنه به محل خبرگزاری تصنیم و در واقع یک همدستی مطلق صورت میگیره و همونجا نیروهای اطلاعات سپاه این فعالان محیط زیستی رو دستگیر میکنن. شما از این فریبکاری میتونید کاملا متوجه بشید که فونداسیون پرونده بر چه اساسی شکل میگیره. یا بی اساس ترین پرونده از این منظر نگاه کنید که مؤسسه پارسیان که دغدغش محیط زیست ایرانه و فعالان متخصص و خوشفکر و دلسوز این سرزمین داشتن کار میکردن، به یک همایش سمیناری در امریکا دعوت میشن، اما همین که در یک همایش یه هفته دعوت شدن و شرکت کردن برای محیط زیست و دغدغه محیط زیستی، اونها به همکاری با دول متخاصم متهم میشن. این در حالیه که در همون سالها دیوان عالی کشور و تصمیماتی که وزارت خارجه اعلام کرده به آرای قضایی رسیده،
حتی دولت آمریکا به عنوان دولت متخاصم شناخته نشد و محل تردید اعلام شد و آرای قضایی از این بابت به نفع متهمینی که متهم شده بودن به همکاری با آمریکا براءت گرفتن یا قرارمند تعقیب صادر شد، چون استعلام از وزارت خارجه چنین جوابی داده شده. یعنی میخوام بگم هم بی اساس بودن از باب همکاری با دول متخاصمه، همین که همکاری پژوهشی و دانشگاهی در حوزه زیست محیطی اصولا همکاری با دولت نیست، با جامعه مدنی و دانشگاهیه. هم سیستم پرونده سازی از طرف اطلاعات سپاه با خبرنگاری از خبرگزاری امنیتی تصنیم شکل میگیره. با مجموع شرایطی که همکاران وکیل ما در این پرونده زمانی که در ماها و سالهای آغازین در این پرونده کمک میکردن، مثل آقای آقاسی، آقای درفشان، از اون هزار نظرها و ذره ذره و برگه پرونده‌ای که خونده بودن با ما در میون گذاشتن، متوجه میشیم که پرونده‌ای که از اساس به غلط و مفسده انگیز تشکیل شده، به جای اینکه از در واقع اعلام جرم یا جنایت از سوی مأمورانی باشه که چنین پرونده‌ای تشکیل دادن، مشمول عفوی میشه که اگرچه تأسیس حقوقی عفو حتی اگر شهروندان بیگناه هم باشن باید ازش استفاده بشه و معنیش پذیرش گناه یا جرم نیست، اما مثل تمام روندی که سیستم قضایی و قوه قضاییه منصوب رهبری مثل این عفو ملوکانه ازش استفاده میکنه. مثلا شما فکر کنید در یه پرونده ما به عنوان وکیل شرکت میکنیم، دفاع میکنیم و وقتی تمام دفاعیات ما به رأی میرسه، قضات معمولا مینویسن بر اساس نظری که خودشون میدن، نمیگن بر اساس دفاعیات. اما اگه بخوان رأی علیه موکلین ما بدن، میگن به خاطر دفاعیات بلاوجه و غیر مؤثر وکیل پرونده. یعنی در واقع باز تمام تلاش اینه که اگر اینجا به جای پذیرش اشتباه و پرونده سازی برای فعالان مدنی و محیط زیستی میان از عفو استفاده میکنن، مثل همون روندی که در رابطه با پرونده های قضایی به ویژه سیاسی عقیدتی دارن. برای من تصور میکنم با توجه به اینکه هم اتهاماتی که وارد کردن در مورد همه پرونده ها یک کلاس پرونده است، شما نمیتونید در این پرونده آزادی یک یا دو نفر رو پیشتر ببینی که مبادله میشه که یه ترم سیاسیه، بقیه رو نگه میداری، بعد در سلول انفرادی اعترافات اجباری میگیریم، مسائل جنسی آنچه که در نامه نیلوفر بیانی اومد مطرح میشه و در بین این متهمان یا در واقع شهروندان محیط زیستی در دادگاه دو نفرشون اقراری که قبلا کردن رو اعلام میکنن که تحت شکنجه بوده، بقیه همین اقرار هم مطرح نمیکنن و اصلا اقرار نمیکنن. این در حالی که وقتی پرونده افساد فی‌العرض یا جاسوسی است یا اتهاماتی داره که حکم اعدام داره، بر اساس ماده 218 قانون مجازات اسلامی خود جمهوری اسلامی، همین که متهم اعلام کنه که من اقرارم تحت ارعاب و تهدید و شکنجه بوده، قاضی مکلفه بدون نیاز بیانیه و سوگند بپذیره. حالا شما نگاه کنید قضات در این پرونده بعد از سالها عمر و زندگی متخصصین که نابودشون کردن، آخرش به جای پذیرش اشتباه میان با عفو اونها رو آزاد میکنن که البته باز یه قدم مثبت تلقی میشه. ممنونم. سعید دهقان، وکیل و مدیر پروژه تاریخ شفاهی حقوق بشر ایران از تورنتو. ابراهیم رئیسی در دیدار مسئولان جمهوری اسلامی و سفرای کشورهای اسلامی با علی خامنه‌ای گفته رشد نقدینگی نشان دهنده رشد اقتصادی در کشوره. وضعیت پایه پولی، وضعیت رشد نقدینگی و بسیاری از شاخص‌ها که همه اینها نشان دهنده رشد در کشور. بر اساس یکی از ابتدایی ترین مؤلفه‌های اقتصاد، رشد نقدینگی و پایه پولی در یک کشور نشانگر افزایش تورم. سخنان ابراهیم رئیسی با واکنش متعددی مواجه شده و تعدادی گفتند که این اظهارات او نشون میده رئیس جمهور ایران حتی از ابتدایی ترین مقوله‌های اقتصاد اطلاعی نداره. احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم با ماست. چه بود واکنش خود شما آقای علوی وقتی این رو دیدید؟ ابتداً من فکر کردم که ایشون نمیفهمد چه میگوید و یک قدم باز در تحلیلم سعی کردم عمیق‌تر بشم. به این نتیجه رسیدم که اون کسی هم که این متن رو برای ایشون نوشته نمیداند چه میگوید و به هر حال متنی بوده که سرهم کردن برای اینکه ایشون یک حرفایی رو بتونه بزنه و البته به نظر نمیاد که قانع کننده باشه حتی برای مستمعینش. منتها شاید لازم باشه یک نکته رو به عرض شما برسونم و اونم اینه که متغیرهای اقتصادی مثل سلول‌هایی به هم به هر حال در هم پیچیده هستند. یعنی نمیشه فرض بکنیم ما نرخ
رشد نقدینگی رو کاهش بدیم یا نقدینگی رو کاهش بدیم یا پایه پولی رو کاهش بدیم و بعد تورم سر جاش باقی باشه بلکه افسار گسیخته‌تر بالا بره، یا این که همزمان که ما شاهد کاهش نرخ رشد تورم یا پایه پولی هستیم، ارزش پول ملی به این شدت کاهش پیدا بکنه. از این گذشته ایشون نکته ای رو گفت که بسیار معمول است در میان برخی از دولت مردان حاکمیت های خودکامه، و اون همین که اشاره بکنه به یک نکته و در این حال اون رو تعمیم بده به تمام مسائل. ایشون میگه که بسیاری از متغیرها و شاخصها بهبود پیدا کرده، منتها ملموس‌ترین شاخصی رو که میشه بهش اشاره کرد همین نرخ تورم و به خصوص نرخ تورم مواد خوراکی است، یا همین کاهش ارزش پول ملی است که دائما در تکانه است و خودش رو به هر حال به شکل در بازار نشان میده، علیرغم سرکوب بازار، علیرغم بگیر و بندهایی که در بازار است. منتها مشکل تنها اینجا نیست، حتی اون اشاره‌ای که به رشد اقتصادی کرد هم به نظر نمیاد که قانع کننده باشه و آمیخته به خطا بود. چرا؟ به این دلیل که اولا رشد اقتصادی که به هر حال رو کاغذ مطرح میشه به این معنی نیست که این رشد اقتصادی محقق شده، بلکه بیشتر بر مبنای برآوردی بوده که فرزند خود مقامات حکومت کردن و گفتن که رشد اقتصادی امسال چنین خواهد بود. این یه برآورده و اغلب برآوردهای حاکمیت به این دلیل که اساساً بی‌ثبات از حاکمیت نمیتونه محقق بشه. ممنونم. احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم. رهبر طالبان در یک پیام عیدی منسوب به او با تمجید از جنگجویان انتحاری این گروه از اونها خواسته مثل گذشته کماکان آماده جنگ و حملات انتحاری باشند. در یک فایل صوتی که سخنگوی این گروه از سخنرانی هیبت الله آخوندزاده در نماز عید در قندهار منتشر کرده، رهبر طالبان با کافر خواندن کشورهای غربی و باطل خواندن دینشون گفته که دشمنان این گروه هنوز زنده و در پی ضربه زدنند. او مشخصاً تاکید کرده که کشورهای غربی این بار از رسانه و اینترنت به عنوان سلاح استفاده می‌کنند. آقای آخوندزاده با دفاع از عملکرد این گروه گفته که هرگز از اجرای حدود اسلامی مثل قصاص، شلاق و قطع دست عقب نشینی نکرده و تا دم مرگ در برابر به گفته او دشمنان اسلام مبارزه میکنه. اگر میخواهید شکست نخورید مثل گذشته مقابله کنید، مثل گذشته قربانی بدهید و انتحاری کنید. چنانچه در دوره‌های سخت گذشته عملیات استشهادی کردید، امروز در وضعیت راحتی هم آماده نبرد باشید. کمربندها و جلیقه‌هایتان را باز نکنید. همان دشمن که در گذشته از پهباد، B-52، مادر همه بمب‌ها و هر نوع مواد شیمیایی علیه شما استفاده می‌کرد، امروز هم غافل نیست. امروز به ما از راه‌های دیگری ضربه می‌زنند. آنها با تبلیغات، شیطنت و ایجاد تفرقه به ما. همکارم خادم کریم اینجا در استودیو با ماست. جالبه دیگه، علیرغم تمام این فشارهای بین‌المللی برای نقض حقوق بشر، همچنان حرف از انتحار و قطع دست و سنگسار و اینها میزنن و اصلا دنیا رو به دو بخش کافر و مسلمان تقسیم میکنن. سخنرانیش طولانی است اما چند نکته برجسته با توجه به وضعیت افغانستان و ارتباط طالبان با جهان غرب وجود داره. اول تاکید بر انتحاری ها. طالب ها میفهمند که هنوز در افغانستان نه تنها استحکام ندارن که به صورت بالقوه تهدیدهای وجود داره که در روز مبادا دوباره گردانهای انتحاری طالبان میتونه به دادشان برسد، در روز مبادایی که ممکنه تهدیدهای امنیتی کلان و در حد براندازی میتونه در افغانستان برایشان اتفاق بیفته. مورد دیگر تاکید بر اجرای حدود شرعی است. در 20 سال گذشته طالبان حتی پیشتر از او با افیون شریعت خالص موفق شدن که جنگجویان خود بسیج کنن. وقتی دوباره به قدرت رسیدن مجبور هستن که بالاخره این رویه را ادامه بدن. خب از جانب دیگه خود هیبت الله هم یک چهره قضایی است در میان طالبان. در دوره شوریش قاضی القضات طالبان بود و به همراه یک گروهی از افراطی ترین مفتی های طالبان که در قندهار مستقر هستند، گروه تندروی طالبان را در واقع هدایت میکنند در برابر او گروهی که در کابل مستقر هستند. از جانب دیگه یک ترس دیگه هم دارن. داعش در افغانستان
نفوذ دارد، در حال سربازگیری است و اینا بیم ایره داره که اگر یک مقدار از ایدئولوژی های افراطی خود عقب نشینی کنه یا تلطیف کنه، بیم ای وجود داره که داعش از میان نیروهای افراطی و سرخورده طالبان سربازگیری کنه. تأکید دیگه ای که هیبت الله در پیام ایدی خود کرد و خیلی روی او تمرکز کرد، ضرورت دشمنی با غرب و ایالات متحده بود. اینا کافر هستند، دلشان باطل هستند و خطاب به صفوف طالبان گفت که غربی ها و آمریکایی ها همون کشور هستند که در 20 سال گذشته با B-52 با نمیفهم انواع اسلحه سبک و سنگین شما را قتل عام کردن. بناهن متوجه باشین که اینا هنوز با ابزارهای مثل توطئه و اینترنت و تبلیغات و رسانه و تفرقه اندازی سعی میکنه ما را تضعیف کنه. اشاره مستقیمش به گروه و جناحی از طالبان است که در کابل مستقر هستند. میخواست یک بار دیگه تلاش اونا را برای ایجاد تعامل با جهان غرب در واقع خنثی کنه. بخش از طالبان در کابل، وزیر خارجه، وزیر داخله، وزیر دفاع، ملا برادر، یک جناحی در کابل هستند که در 2.5 سال گذشته تلاش کردند که بالاخره راهی و منفذی باز کنند برای تعامل با غرب، اما خب از حمایت رهبری ایشان که در قندهار مستقر هستند برخوردار نیستند. یک تلاشی بود برای اینکه بتونه تلاش تقلای اونا رو در واقع خنثی کنه. ممنونم از تو خادم کریمی، همکارم اینجا در استودیو، و ممنونم از شما که ما رو در بخش اول برنامه 24 امشب همراهی کردید.